don't miss your mind tricks or your lies. I don't miss when you're gone every night. I'm done being chained, done with your games, done being played for your entertainment. I'm not yours, 'cause you're. سلام دوستان، خوش اومدید به ویدیو جدید. مرزیس هستم. سلام دوستان، انگری هستم. دوستان قراره امروز آنباکس کنیم. یه دونه کیبورد گیمینگ آوردیم ما که بیان تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. خب دوستان، کیبوردی که داریم 3300 BGK هست که RGB مدلش. دوستان این کیبورد از نوع سیمیه، 1.3 متر طول سیمشه، از نوع USB هیچ درایور خاصی لازم نداره، همینطوری وصل میکنید استفاده میکنیم به صورت پلاگ اند پلی، قابل بهره برداری. یکی از کیبورد های میان برای بازار با قیمت تقریبا نزدیک 500,000 تومنه. از کنم خدمتتون مشخصاتش: کلیداش قابلیت 5 میلیون بار فشرده شدن داره، هر دکمش نور پس زمینه RGB مدل داره، اینجوری نیست که رنگاش عوض بشن، فکر کنم همین ثابته همونجور که روش نوشته. کیبورد دکمه های مالتی مدیا رو داره، دکمه هایی که مربوط به اینترنت رو داره، این سری خرت پرتا داره. داخل قوطیش هم اونجور که محتویات پکیجش یه دونه استیکره، یه دونه خود کیبورد با سیمش و یه دونه دفترچه راهنماست. که راهنمایی ازش دیدیم که به نظر میاد قشنگه. باز میکنیم ببینیم واقعا قشنگه یا نه. پشت کیبورد چیز خاصی ننوشته جز اینکه وزنش نیم کیلوگرمه. روی همه سیستم عامل هم قابل استفاده است، ویندوز و اندروید و رضا و بعد لینوکس و مک و همین، هیچی دیگه چیز خاصی نداره. 24 ماه هم گارانتی داره که امیدوارم که در این طی 24 ماه خراب نشه، چی نمیشه فکر کنم. خب بریم بازش بکنیم. خب متخصص باز کردن باید با آرامش آنباکس کنیم. باید این گفرش در بیاریم، اینو بر بیاریم. یه دونه الان باید سفرتش الان باز شد و دیده شد ولی پسندیده نشد. پس برگه خب بچه ها میارمش بیرون. باز شد تمامه، بر نمیگردونه. الان نه یه چیزه کیبورد رو میندازیم قوطیشون به خود کیبورد. وزنش سنگین به نظر میاد. اینم دفترچه‌شه. خب یه دونه دفترچه‌ش سی داره، همون پشت قوطیه که اینجا گذاشتن. شرایط محیطی در دمای -6 درجه تا مثبت 46 درجه سلسیوس قابل استفاده است. رطوبت 10% و 80% آرایش‌ها. بیا بابا بعد عکسش باشه. یه دونه هم استیکر گیمینگ خیلی قشنگ داره بچه‌ها، ببینید اینا میتونید مثلا اینجوری بکنید در بیاد. یه دونه این استیکر، یه دونه اینه، این بیاند گیمینگ فارس نوشته، اینا میچسبونید تاراخ اینجا بعد میمونه. ولی اینا دیدین بدون چسب اینقدر کیفیت داره. خب خود کیبورد دکمه های نسبتا محکم داره، یه ذره سنگینه در دید اول. اینو بگم که احساس میکنم مثلا روش یه دونه پولیش زدن، خیلی برجاقه، زیر نور خیلی برجاق دیده میشه. درسش برجاق نیستا ولی یه چیزی زدن که برجاق. احساس میکنم میسپیری زده شده روش. شاید جنسش هم اینجوری باشه که نره و امیدوارم که نره، ولی مثل اون پارافین که میزنم روی مثلا بدنه ماشینا مواد فلزی میشه، مثل اون انقدر پارافین ها اینجوری پس کردن روش رفته. خب از لحاظ ظاهری هنوز نرسیدیم. از لحاظ ظاهری بچه‌ها این کیبورد مثل این که مثلا دو طبقه است، از دو تیکه تشکیل شده، یه ذره اینجا فاصله داره، بغلش هیچ طرح خاصی نداره، همین طرح معمولیه، اینجوری. خب بعد پشتش دو تا شی برای افزایش ارتفاع داره، چیزی نداره، کلی هم پیچ و مهره کاملا از جنس پلاستیک چیزی هم نیست، فشرده هم نیست، پلاستیک معمولیه. استحکام مناسبی داره. حالا در قبال کیبوردایی که سرنشین هم که تصادف کنه استحکام خوبی.
آره نمیمیرن در میشکنه و نمیمیره. خب عرض کنم که دکمه هایی که داره اینجا چند تا دکمه مالتی مدیا هم اضافه شده. یه دونم آر اینجا نمیدونم روشن میشه نمیشه، شاید بشه شاید نشه. بذار ببینم بزرگ میشه بلند میشه. باز شد دیگه. همین سادگی نیست که خرابه. خب بله طول 6 1.8 1.3 متر نمیدونم 13 سم نه 1.3 متر. USB از نوع میان مسیه، یعنی نه کاملا طلایی نه کاملا سفیده. فکر کنم یه اسپری طلایی زده روش. کلا اسپری کار میکنه. میشه دیگه. خب اسپری بعضا لازم میشه برای چی. خب بندازیم رو سیستم ببینیم. سی موالی داره RGB چی داره. منتظری این روشن میشه. دیدین این روشن میشه. اینجاش بنفش. خب یه قابلیت دیگه است. این الان بیه، هم دی. اینجاش هم دیه، اینجا هم آره. خب بی نیستیم بنفشه. خب به هر حال ببین برای تنظیم نورش یه دونه این هست کاملا خاموش و کاملا روشن میکنه. یه دونه این دکمه فانکشن نگه داره. باید روشن کنید. اونو بزنین. وات؟ تنفس داره. زیاد کن. ببین کشف کردم. تنفس داره. دو تا حالت کله داره. یه دونه اینجوری تنفسه، اگه فانکشن نگه داره اینو بزنین میتنفسه. بعد یه بار دیگه هم بزنین ثابته. میزان اندازه نورش هم با اون پیز اپ و پیز داون تنظیم میشه که تحت تاثیر رو گرفتن. خیلی هستن قابل رضایت بخشه. یه دونه این اینم گفر میشه بس. آره. علامت بندش گفر میشه. توی کیبوردهای گیمینگ گرون قیمت تسکو یه دونه چیز A4 تک هم بود. تسکو هم داشت یه حالت گیم مود داشت که ویندوز غیر فعال میشد. اینم اونم داره. فانکشن رو بگیریم اینو بزنیم ویندوز کی غیر فعال میشه. خب بعد لحظه چراغ خاموش رو ببینیم داخل این چیزا هم روشن میشه. آره روی اینا هم نشون داده میشه. ثابت شد. حتی اکثر نورش هم که اینقدر تو 3 تا میزان نور کار میکنه. خب بعد نورمون بیا بالا درش بیا یو اس بی. خب یه دست صداشو گوش کنیم. خب موضوعی که هست میخوام بگم این یه ذره مثلا کیفیتش خوبه ولی مثل اینه که اسپری و اینجوری از رو گرفتن زدن بهش. بعضی از کلیدا داخلش رنگ نداره. ببینید بی رنگ. میبینید؟ انگار مثلا کلیدا بی رنگن، شابلون گذاشتن روش رنگ زدن جای دیگه‌شو که این طرف سیاه ولی وسطا رنگ نرسه، کم آورد. حتی اگه یه ذره نزدیکتر نگاه بکنین داخل اینم یعنی زیر صفحه این کلیدا اونجا هم رنگ بیرنگ داره. احتمالا به خاطر LED شه که نمایش داده بشی ولی خب یه ذره اگه دقت بکنیم بهش کمکاری کردم براش. یه ناراحت کننده است ولی خب به لحاظ قیمت که داره نمیدونم شما خودتون 500 تومن حاضرین براش پرداخت بکنین یا نه. مثلا اینه که برای 500 تومن بهتر از این کیبورد هست یا نه؟ شاید اینو هم باید بدونیم. موضوعی که این کیبورد گرون میکنه RGB شه دوستان. RGB نخرید. کیبورد میان رده گیمینگ میخواد RGB نداشته باشه. خب خیلی بهتره. یا 100 200 تومن بزنن روش یه دونه گیمینگ لازم. البته ما نمیگیم این کارو بکنین، یعنی خب به هر حال خریدین آوردین کار کردین کیبورد بدی نیست ولی اگه هنوز نخریدین پیشنهاد میکنم که اگه پول دارین یه کیبورد معمولی گیمینگ بخرین بهتر از اینه. یعنی هیچ قابلیت خاصی دیگه نداره به جز اون RGB که هست. اینجوری اگه دکمه‌اش زود شعله‌ور نشه یکم خوبه دکمه‌اش. اگه شعله‌ور نشه که فکر میکنم شعله‌ور باشه. ولی جنس خوبی داره، نه انقدر بد بگیم که نه بده. برای 400 تومن خوبه.
خوبه. دکمه های چه دکمه های معمولیه، پلاستیکیه، از اون مکانیکی نیست، چون به هر حال هر چی پول بداش. دکمه ماشین حسابم داره اینجا. چه قشنگ، دکمه ایمیل، دکمه هوم، چه جالب انگیزناک. خب بریم بازی تست کنیم. بازی تست کنیم با این نکنیم. بمونده برای شما. من فرق نمیکنه، ما بازی میکنم. خب نه بازی نمیکنم. خب بچه‌ها یک کیبورد معمولی که بازی نمیخواد، یعنی در این حد کیبورد چی نمیخواد برای بازی تست بشه، چون امکانات دیگه ای نداره که یک کیبورد معمولیه که RGB داره. بهش میگن دکمه‌های گیمینگ. اضافی نداره که واسه استفاده کنیم. خب الان دکمه‌های معمولی داره، نه اون گفته میگه بهتره، نه مکانیکی فلان، نه پلاستیکی. کیبورد پلاستیکی معمولیه که RGB کارافین داره. دادن. اگه کسی بخواد که کیبوردش RGB باشه، یه خورده هم گیمینگ باشه، میتونه اینو تهیه کنه. ولی حتما وقتی قبل از خرید تو میان رده قیمت تو کیبوردهای مختلف رو نگاه کن. این من براتون پیشنهاد میکنم. دو سه داره. بیا تا یه ویدیو بعد نه کجا اولم سابسکرایب کنیم، کامنت بزنید، زنگوله رو بزنید، مشترک شید. تا ویدیو بعد، بابای. Christmas every time we start